میدونی چرا فروشنده ها مشتری هاشون رو از دست میدن؟ یعنی ما کلی تلاش میکنیم که ورودی مشتری هامون خوب باشه، کلی هزینه میکنیم که مشتری ها به مجموعه ما بیان، ولی به راحتی از دستش میدیم به 5 دلیل. اولین دلیل زیاد حرف زدن. بله، زیاد حرف زدن. ما همیشه تصورمون اینه که فروشنده خوب فروشنده‌ای که قدرت کلام بالایی داشته باشه یا اینکه اطلاعات فنیش خیلی خوب باشه. به همین خاطر ما این اشتباه رو میکنیم و مشتری رو بمباران اطلاعاتی میکنیم. ما بر اساس نوع مخاطبمون باید تشخیص بدیم چه دیتا و اطلاعاتی به اون منتقل بکنیم. 2. تمرکز روی محصول به جای تمرکز روی نیاز مشتری. گاهی ما فروشنده‌ها فکر میکنیم فقط باید تمرکزمون روی محصول و گفتن ویژگی‌هاش باشه. ما باید به نیاز مشتریمون هم توجه بکنیم. شاید نیاز مشتری من قیمت مناسب و در عین حال داشتن کیفیت مطلوب و شاید هم بالعکس، یعنی کیفیت برای من اولاتر از قیمت باشه. پس این نکته هم فراموش نکنیم. نکته سوم عدم توجه به زبان بدن مشتریه. ما فروشنده‌ها باید از زبان بدن مشتریمون تشخیص بدیم که اون مشتری عجوله، یه مشتری احساسیه، یک مشتری منطقیه، یا اصلا مشتری کیفیت محوره یا قیمت محوره. اگر ما نتونیم اینو تشخیص بدیم، پس نمیدونیم چطور با اون نفر مذاکره کنیم، چطور در مورد ویژگی‌های محصولمون، چطور بهترین استراتژی رو واسه فروشمون بچینیم. 4. کلماتی که بار روانی منفی داره. مثل چه کلماتی؟ این کار گرون قیمته، این کار ارزون قیمته، من در دادن تخفیف اختیاری ندارم، شرمنده‌ام، ببخشید مزاحم شدم. چه بهتره به جای به کار بردن این کلمات از کلماتی استفاده کنیم که بار روانی مثبت‌تری داره. مثلا به جای اینکه بگیم این کار ارزونه، بگیم این کار قیمت مناسب‌تری داره. به جای اینکه بگیم این کار گرونه، بگیم این کار با توجه به کیفیتی که داره قیمت لوکس‌تری داره. یا اینکه به جای اینکه بگیم من اختیاری ندارم، بگین اجازه بدین من یک مشورت کنم با توجه به شرایط شما، ببینم میتونم تخفیف بهتری رو براتون لحاظ کنم. مورد پنجم براتون تو کپشن نوشتم.